دوستان عزیز مقاومت ایران، زندانیان از بند رسته که به دادخواهی یاران شهیدتان در قتل عام سال 67 برخاسته اید، به همه شما هزاران درود و درود به گردهمایی شما که بخشی از وجدان بیدار بشریت معاصر در برابر هیولای ارتجاع و استبداد و قتل عام است که برای طرد جلاد خوناشامی به نام ابراهیم رئیسی به پا خاسته است. جلادی با دستان آغشته به خون زندانیان سیاسی قتل عام شده در سال 67 و ارتکاب کشتار خیابانی دست کم 1500 جوان و نوجوان در قیام آبان 98. جلادی که به خاطر جنایاتش در قضایه رژیم و اعدامها و شکنجه زندانیان باید بر صندلی محاکمه بنشیند و در برابر عدالت قرار بگیرد، اما برای سخنرانی در مجمع عمومی تریبون میگیرد. جامعه بشری نمیتواند چنین لکه ننگی را بپذیرد و فریاد اعتراض سر ندهد. 33 سال پیش با احکام هولناک خمینی 30,000 زندانی سیاسی که 90% اونها اعضا و هواداران مجاهدین بودند در سیاهی وحشتناک اون شبها به دار آویخته شدند. هدف خمینی چنان که در همون حکمها آمده است نابودی سریع و کامل مجاهدین بود. همچنین میخواست این کشتار بزرگ رو در سکوت کامل پیش ببره. طرح قتل عام در تهران و 10 شهرستان دیگه به نحوی ریخته شده بود که هیچ کس خبردار نشود. نمیخواستند کسی بفهمد که قطع ملاقات ها چه هدفی دارد، در داخل زندان ها چه فاجعه‌ای در حال تکوین است و حفاری ها و خاکبرداری ها که در تاریکی شب در زمین های متروکه اطراف شهرها صورت میگیرد برای چیست. اما آنچه در محاسبات خمینی نمی گنجید کار بزرگی بود که مجاهدین و مقاومت ایران به آن دست زدند. از نخستین هفته‌های بعد از شروع قتل عام مسعود در اطلاعیه ها و مصاحبه ها و تلگرام های متعدد به دبیرکل وقت ملل متحد فاش کرد که خمینی طی حکمی به خط خودش دستور اعدام زندانیان سیاسی مجاهد خلق را صادر کرده است و در 2 دی 1367 لیست 1100 تن از شهیدان قتل عام رو برای مقام‌های ذی‌ربط در ملل متحد ارسال کرد. از اون پس در طی سالیان مجاهدین و مقاومت ایران کارزار جهانی گسترده‌ای برای برانگیختن جامعه جهانی علیه قتل عام به پا کردند. لیست‌های متعددی از نام‌های شهیدان رو افشا کرده و به اطلاع مجامع بین المللی رسونده و از همون زمان سنگ بنای جنبش دادخواهی رو گذاشتند. جنبشی که در 3 دهه گذشته از یک سو بیوقفه جزئیات این جنایت بزرگ رو کشف و برملا کرده و از طرف دیگه یک کارزار گسترده داخلی و بین المللی برای محاکمه و مجازات سردمداران رژیم به خاطر نسل کشی و جنایت علیه بشریت پیش برده. به همه مجاهدانی که جنبش دادخواهی رو در داخل و خارج ایران فروزان کرده اند، به خانواده های شهیدان و زندانیان و به شخصیت های مدافع حقوق بشر در کشورهای مختلف
که از این جنبش حمایت کرده اند صمیمانه درود می‌فرستم. از شما یاران مقاومت و تمام هموطنانی که در همین راستا در هفته‌های اخیر تظاهرات متعددی به مناسبت محاکمه یکی از دژخیمان در استکهلم برگزار کرده اید قدردانی می‌کنم. تلاش‌ها و روشنگری‌های ارزشمند زندانیان از بندرسته که گروه بزرگی از اونها در اجتماع شما حضور دارند به راستی ستودنی است. جنبش دادخواهی قتل عام شدگان از پشتوانه تلاش‌های 1000 زندانی مجاهد از بندرسته در اشرف 3 و هزاران زندانی از بندرسته هوادار مجاهدین در ایران و سراسر جهان برخوردار است. این مجموعه بی‌نظیر از انسان‌های والا و سازش‌ناپذیر همان وجدان ناآرام جامعه ایران است که تا به زیر کشیدن حکومت جلادان از دادخواهی دست نخواهد کشید. گواهی‌ها و سخنان همین شاهدان در جلسات محاکمه یکی از دژخیمان در دادگاه استکهلم این حقیقت رو اثبات میکنه. درود بر آن 30,000 سربدار قهرمانی که در منتهای آگاهی و در قله اراده انتخابگر خود راهروی تاریخ ایران را به سوی آزادی طی کردند. مجاهدان سربداری که سرودخوان و مقاوم با نام مسعود و ایستادگی بر موضع مجاهدی آرمان آزادی رو با یک نه قاطع به خمینی و رژیمش برگزیدند. حالا یاران از بندرسته اونها بر سر همون پیمان همچنان ایستادند و راه اونها رو ادامه میدهند. و چنان که مسعود گفته است اگر ایران بایستد جهان با ما و در کنار ما خواهد ایستاد. بله، تجربه 33 سال گذشته گواه است و تاریخ آینده بیشتر گواهی خواهد داد که جنبش دادخواهی قتل عام شدگان سکوت و مماشات همدستان رژیم را مغلوب خود کرده است. دوستان عزیز، رژیمی که پایه‌های حاکمیت ضد تاریخی خودش رو بر دریای خون قتل عام شدگان سال 67 بنا کرد، در اساسی ترین سیاست‌های خود از همون جنایت بزرگ الهام گرفته. از قتل عام بیرحمانه فرزندان مردم ایران در آبان 98 و کشتار فاجعه بار هواپیمای اوکراینی تا بیعملی آگاهانه در برابر کرونا که مردم بیپناه رو هزار در کوره این بیماری قربانی میکنه. با این همه محال است بتواند راه قیام ها را سد کند. خامنه‌ای با روی کار آوردن قبیله آدمخواران، اعم از رئیس جمهور و اعضای کابینه اون و رؤسا و اعضای قضاییه و مجلس ارتجاع، بزرگترین نشانه های درماندگی رژیم در مقابله با قیام های مردم رو به نمایش گذاشت. اما نه قبیله آدمخواران این رژیم را نجات می‌دهد، نه تشدید سرکوب و جنگ افروزی و نه تلاش های دیوانه‌وار برای تولید سلاح اتمی. هیچ کدوم از اینها نمیتواند این رژیم را از سرنگونی محتوم دور کند. ما جهان را فرا می‌خوانیم که نقض وحشیانه و سیستماتیک حقوق بشر در ایران توسط این رژیم را محکوم کند. ادامه و گسترش روابط سیاسی و اقتصادی با این رژیم باید به بهبود وضعیت حقوق بشر و توقف اعدام و شکنجه مشروط شود. از جامعه جهانی به ویژه دولت سوئد و
و اتحادیه اروپا می‌خواهیم که قتل عام زندانیان سیاسی را نسل کشی و جنایت علیه بشریت بشناسند و اقدام‌های لازم را برای ارجاع این پرونده به شورای امنیت ملل متحد و پایان دادن به مسئولیت مسئولان این جنایت بزرگ، به ویژه خامنه‌ای و رئیسی، و قرار دادن اونها در مقابل عدالت به عمل بیاورند. جامعه جهانی باید حق مردم و مقاومت و قیام کنندگان ایران برای سرنگونی این رژیم و برقراری یک جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدایی دین از دولت را به رسمیت بشناسند. با درود بیکران به شهیدان راه آزادی و به شما که دادخواه اون شهیدان قهرمان هستید. آری، این جنبش و نبردی است تا آزادی و پیروزی و سرنگونی فاشیسم دینی حاکم بر ایران. درود بر همه شما.